پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند الا ان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله الا وهی القلب. در جسد انسان یک مضغه یعنی تکه گوشتی است که اگر صالح بشه کل بدن و جسد صالح میشه و اگر فاسد بشه کل بدن فاسد میشه. الا و هی القلب. آگاه باشید که اون پارچه گوشت، اون تکه گوشت که مضغه بهش میگن، به اندازه کف دسته میشه مدغ کرد یعنی جوید. مضغه یعنی تکه کوچیکی که قابل جویدن هست، دهنو میتونه چه ظرفیت داره که ببلعدش یا بپذیردش. و اون قلب انسان